چون پیش آمد ماه مبارک رمضان هست، مطالبی پیرامون فضیلت روزه گرفتن و ثواب روزه گرفتن و وجوب روزه گرفتن و فضیلت عبادت در ماه مبارک رمضان، ماه پروردگار عالم، ماه نزول قرآن، خدمت شما به عرض میرسانیم. این کتاب بینندگان عزیز، کتاب شریف الفروع من الکافی نوشته مرحوم کلینی می باشد. بینندگان محترم، در این کتاب شریف کتاب الصیام را ملاحظه بفرمایید. الفروع من الکافی چاپ دارالکتب اسلامیه، مجلد 4، صفحه 62، کتاب الصیام، باب ما جاء فی فضل الصوم والصائم، در روایاتی که در فضیلت روزه گرفتن و انسان روزدار از اهل بیت اطهار علیهم السلام وارد گردیده. حدیث اول از وجود نازنین شبیه رسول خدا صلی الله علیه و آله و شبیه امیر المؤمنین علیه السلام، حجت پروردگار عالم، باقر علوم النبیین، حضرت امام محمد باقر علیه السلام هست. قال بنی الاسلام على 5 اشیاء، على الصلاة والزکاة والحج والصوم والولایه. وقال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم الصوم جنة من النار. اسلام بر 5 چیز بنا نهاده شده. 5 چیز هست که از ارکان عمده مسلمانی هست که اگر در زندگی کسی اینها نباشد دیگر اسلام او و دین او یا ناقص است یا او اصلا از دین خارج هست. یکی نماز، یکی زکات، دادن مال به فقرا، و الحج، و دیگر این. البته زکات تنها دادن مال به فقرا نیست، دادن مال به فقرا و کارهای خیر، و حج بیت الله الحرام و الصوم، و دیگر روزه گرفتن. حالا روزه های مستحبی که شما سعادت داشته اید در ماه شعبان، ماه رجب، روزه های ثوابی بگیرید، روزه های مستحبی بگیرید، و روزه واجب ماه مبارک رمضان. و کسی که ماه رمضان روزه میخورد دیگر او دشمن خدا هست، و اگر این چنین روزه بخورد که روزه گرفتن را حلال میداند و روزه ماه رمضان را واجب نمیداند دیگر او اصلا کافر است. اما اگر کسی از روی ضعف نفس و بی تقوایی روزه میخورد اما میداند که گناه میکند و معترف است که گناه میکند، دیگر او از افسق فساق و گناهکارترین افراد هست، اما کافر نیست. اما کسی که روزه ماه رمضان را استهزا بکند و مسخره بکند یا منکر بشود که این چی دینی هست که این عملی را انجام میدهند، یا بگوید من این را قبول ندارم، دیگر او از کفار هست و از مسلمین نیست. والولایه، و این که آدم پیرو اهل بیت اطهار علیهم السلام باشد. البته این کلام امام باقر علیه السلام در بیان این امر نیست که بله محکمترین و اصلی ترین اصل اسلام کدام هست و چه فروع دین هست و چه اصول دین هست. اینها در مهمترین ارکان دین و اجزاء دین هست. شما میدانید که در اینجا حضرت امام باقر علیه السلام مثلا توحید را، صفات پروردگار عالم را، نبوت انبیاء علیهم السلام را ذکر نفرموده، چون بنابر استقصا نبوده و بنابر این هست که اهمیت این امور را ایشان بیان بفرماید. بعد امام باقر علیه السلام میفرمایند که حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم و ارواحنا له الفدا فرمودن الصوم جنة من النار، که آتش جهنم که زمین و آسمان طاقت تحمل 1 ذره از آتش جهنم را ندارد. روزه گرفتن سپر هست در برابر آتش جهنم. یعنی انسان وقتی گناه می کند و گناهکار می شود مستحق آتش جهنم، مستحق عذاب خداوند متعال هست. اما وقتی که روزه می گیرد این روزه سپر می شود، این روزه حجاب می شود، این روزه سبب نجات او از غضب خداوند متعال و از گرفت خداوند متعال و از عذاب روز قیامت می شود. روزه این فضیلت را دارد. و کی هست از ما و شما که بسیار گناهکار نیست؟ من از همه شما روسیاتر و گناهکارتر هستم، ولذا ما و شما باید این اسبابی که خداوند متعال به منش و به کرمش و به لطفش برای ما و شما فراهم کرده که ما روسیاها،
ما گنهکارها. خداوند متعال این اسباب نجات را برای ما فراهم کرده که به این اسباب نجات چنگ بزنیم و پیش خداوند متعال برای خود ما یک آبرویی، اون هم به فضل خداوند متعال، کسب بکنیم و اسباب مغفرت را به دست بیاوریم. یکی از آن اسباب مغفرت روزه گرفتن هست. روزه گرفتن هست که ثواب آن غیر قابل وصف می باشد. حدیث دوم بینندگان محترم روایت می فرماید از وجود نازنین و مبارک قرآن ناطق و بحر حقایق حضرت امام صادق علیه السلام و روح له الفدا و ایشان از آباء طاهرینشان علیهم السلام از ذات اقدس حضرت صاحب رسالت صلی الله علیه و آله و سلم که فرمودن قال لاصحابه، خطاب فرمودن حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله به اصحاب ایشان، به هم نشینانشان: الا اخبركم بشیء ان انتم فعلتموه تباعد الشیطان منکم کما تباعد المشرق من المغرب. آیا من به شما یاد ندهم عملی را که اگر آن عمل را انجام بدهید شیطان از شما این چنین دور می شود همانطوری که مشرق از مغرب دور هست. دیگر شیطان به شما دسترسی پیدا نمیتواند بکند، دیگر شیطان نزدیک شما نمی شود. این عمل را به شما یاد بدهم؟ قالوا بلا، عرض کردن که بله. فرمودن الصوم یسود وجهه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن که روزه گرفتن روی شیطان را سیاه می کند. روزه گرفتن شیطان را عاجز و خوار و ذلیل و بیچاره و مسکین می کند. این شیطان که دشمن ما و شما هست، این شیطان که میخواهد ما و شما را از مغفرت خداوند متعال، از راه خداوند متعال به وسیله گناهان دور بکند. و گناه، انسان که گناه مرتکب می شود از دین خدا دور می شود و قلب آدم را زنگ می گیرد و انسان دیگر به یاد خداوند متعال نمی افتد و دیگر حتی انسان شاید در اصول دین هم شک بکند، انسانی که زیاد گناه می کند. بینندگان محترم، انسان که گناه می کند شیطان بر آدم مسلط می شود و شیطان انسان تحت اراده او و از جنود او و از اولیاء او می شود. اما وقتی که انسان از گناهان دوری می کند شیطان دیگر عاجز می شود و خوار و ذلیل می شود و در برابر انسان شکست می خورد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن الصوم یسود وجهه. روزه گرفتن آنچنان شیطان را شکست می دهد، شیطان را بیچاره و خوار و ذلیل می کند که رو سیاه می شود. دیگر شیطان عاجز می شود از اینکه بر انسان دسترسی پیدا بکند و بر انسان را بر مسیر خودش و اراده خودش بکشاند. و الصدقه تکسر فحره. و صدقه دادن، صدقه این است که شما مالتان را در راه خدا خرج بکنید، یا کمک به فقرا یا در راه های خیر، مانند کمک کردن به شبکه اهل بیت علیهم السلام. کمک کردن، صرف مال در راه خداوند متعال کمر شیطان را میشکند. وقتی که شما در راه خدا اون پولی را که از راه حلال به دست آورده اید و این مال برای شما شیرینی می کند آن را در راه خدا خرج می کنید، دیگر کمر شیطان شکسته می شود، شیطان از شما عاجز می شود. والحب فی الله والمواظرة على العمل الصالح یقطع دابره. این که آدم از برای خدا محبت بورزد، از برای خداوند متعال و به خاطر شرع مقدس حب آدم به خاطر آن باشد و به خاطر خداوند متعال آن حبی را که واجب گردانیده، حب حبیبش و آل حبیبش، بالاخص حب شاه عالمین حضرت امیر المؤمنین علیه السلام می باشد، حب حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و ارواحنا له الفدا، که ما سیاه رویان به ظاهر از شیعیان آن بزرگوار هستیم، اما در حقیقت فقط این تشیع ما به اسم می باشد و به ادعا می باشد. خداوند متعال این را واجب گردانیده. والحب فی الله، این محبت ورزیدن و همچنین محبت ورزیدن با کسانی که محب اهل بیت علیهم السلام و مخلص اهل بیت علیهم السلام و خدمتگزار اهل بیت علیهم السلام هستند. این لازم هست و این کار یقطع دابره، این کار سبب می شود که دیگر شیطان بیکس بشود، شیطان دیگر بی وسیله بشود، شیطان عاجز بشود، شیطان شکست بخورد، شیطان تمام هم و غمش، اسبابش، جیوشش، همگیش متلاشی بشود.
والحب فی الله والمواظرة علی العمل الصالح، و کمک نمودن همدیگر در عمل صالح، کمک نمودن همدیگر بر عمل صالح. عمل صالح زیاد هست بینندگان محترم، مثلا مؤسسات خیریه، مؤسساتی که خدمت دین خدا می نمایند، چاپ نمودن کتب اسلامی، اینها عمل صالح است. انسان مواظرت بکند، همدیگر را کمک بکند، همدیگر را تعاون بکند در اعمال صالحه. مثلا این شبکه را اگر شما میبینید که در مسیر روشنگری شیعیان و دفاع از مذهب حقه حرکت میکند، شما مثلا اگر کمک بکنید، همکاری بکنید، این مواظره علی العمل صالح است. این یقطع دابره، این شیطان را و لشکر شیطان را بیچاره و متلاشی میکند. والاستغفار و دابر ظاهرا با رگ کمر هست بینندگان عزیز. والاستغفار یقطع وتینه، استغفار نمودن بله رگ گردن شیطان را میکند. بله والاستغفار یقطع وتینه، استغفار شیطان را اصلا، از آدم که استغفار میکند، توبه میکند، پیش خدا اظهار ندامت میکند، گریه میکند، دیگر شیطان به هلاکت میافتد، شیطان هلاک میشود. ولکل شیء زکات و زکات الابدان الصیام، و از برای هر چیزی پاکی هست و طریق پاک نمودن بدنها چیست؟ صیام هست، روزه گرفتن هست که بدن انسان پاک می شود، بدن انسان پاک می شود. و حالا بینندگان عزیز، شما در جهان امروز چقدر شرکت های زیادی هستند که اینها مصنوعاتی می فروشند که به اونها میگن که از برای دیتاکس نمودن بدن هست. دیتاکس نمودن یعنی پاک کردن بدن هست، و اینها اغلب حقه هست و هیچ چیزی بدن انسان را پاک نمی کند. خداوند متعال در بدن انسان جگر قرار داده که کار این جگر، اگر انسان غذای متعادل بخورد، کار این جگر همین است که بدن انسان را مواد غذایی سالم فراهم بکند. و روز در بدن انسان بله خب در طول سال آدم که غذا میخورد، بعض غذاها برای انسان سالم نیست، این چیزها در بدن آدم جمع می شود. و وقتی که آدم روزه میگیرد، بدن آدم از این امور پاک می شود و اینها تحلیل می شود و موادی که بدن به خاطر این که ما همیشه غذا می خوریم، بدن دیگر از اون موادی که ذخیره کرده اونها را استفاده نمی کند، دیگر خود بدن مجبور می شود که اون موادی که ذخیره شده دیگر اونها را تحلیل بکند و اون از اونها استفاده بکند. شاید مقصود این باشد. و بله فرمودن حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که زکات الابدان الصیام، طریق پاک نمودن بدنها چیست؟ بله روزه هست. حدیث بعدی بله از وجود نازنین حضرت امام صادق علیه السلام که فرمودن الا اخبرک باصل الاسلام و فرعه و ذروته و سنامه. حضرت امام صادق علیه السلام فرمودن آیا تو را خبردار نسازم که ریشه اسلام چیست و شاخه اسلام چیست و بلندی و عروج و اون اوج و قله اسلام چیست؟ ریشه اسلام، شاخه اسلام و قله اسلام و تاج اسلام چیست؟ فرمودن حضرت امام صادق علیه السلام اصله الصلاة. راوی گفت بله بفرمایید. فرمودن اصله الصلاة، ریشه اسلام که آدم اگر این در زندگی آدم نباشد آدم کافره. خب این در بینندگان عزیز در امور فروعات هست، در اعمال انسان هست. و الا توحید پروردگار عالم، اعتقاد به قرآن کریم، اعتقاد به ائمه اطهار علیهم السلام، اینها اهم از نماز. اما اگر در زندگی آدم نماز نباشد دیگر آدم مسلمان نیست. در زندگی آدم روزه اگر نباشد دیگر آدم مسلمان نیست. اینها را اگر انجام ندهد دیگر مسلمانی انسان منفی هست، مسلمان دیگر نیست اون شخص. اصله الصلاة، ریشه اسلام نماز هست. و فرعه الزکاه، و شاخه اسلام بله خرج نمودن مال در راه خدا. و ذروته و سنامه الجهاد فی سبیل الله. و اوج عظمت اسلام که آدم واقعا مسلمان است این است که جهاد در راه خدا انجام بدهد، جهاد در راه خدا انجام بدهد. بله اون هم جهاد فقط جهاد ابتدایی فقط در رکاب امام عصر علیه السلام و غیر از آن جهاد با نفس، جهاد در برابر شهوات، اون که هر زمان واجب هست و او جهاد اکبر هست. الا اخبرک بابواب الخیر،
امام صادق علیه السلام فرمودن که تو را من با خبر نسازم، معرفی نکنم به دروازه های خوبی ها. فرمودن ان الصوم جنه، فرمودن که روزه هست که بله آن دروازه های نیکی ها هست، و روزه هست که سپر هست در برابر گناه، سپر هست در برابر آتش غضب الهی. بله. روایت بعدی از اسماعیل ابن یسار قال ابو عبدالله علیه السلام قال ابی، حضرت قرآن ناطق امام صادق علیه السلام میفرمایند که پدر من حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام فرمودند ان الرجل لیصوم یوما تطوعا یرید ما عند الله عز وجل فیدخله الله به الجنه. بله، اگر آدم یک روزه بگیرد، روزه مستحبی و روزه واجبی، ثوابش از روزه مستحبی علی القاعده خیلی بیشتر هست. حالا روزه مستحبی اینقدر اجر دارد. روزه مستحبی آدم یک روز میگیرد، بله، مثلا در ماه شعبان، ماه رجب، و نیت آدم این باشد که خدا راضی بشود. نیت آدم این باشد که خداوند متعال وعده فرموده که هر کسی که روزه بگیرد خدا به او اینقدر اجر میدهد. آدم روزه بگیرد از برای ثواب پروردگار عالم، از برای رضای پروردگار عالم، از برای عبادت خداوند متعال. اگر این را بکند، خداوند متعال آدم را به وسیله همون یک روزه پاداشش جنت هست. حالا غیر از این که این شخص کارهای دیگری هم شاید انجام داده یا نداده، پاداش همون یکی این است که خدا او را وارد بهشت می سازد. حدیث بعدی از وجود نازنین حضرت امام صادق علیه السلام فرمود ان الله تبارک و تعالی یقول، خداوند متعال این چنین میفرماید الصوم لی و انا اجزی علیه، روزه را مردم که میگیرن این عبادت من هست. شما روزه میگیرید یا نماز میخوانید یا حج میگیرید، این را از برای کی انجام میدهید؟ از برای مردم اگر انجام بدهید که این ریا هست، شرک است، این گناه و اجر ندارد. آدم روزه میگیرد از برای پروردگار عالم. بندگان من از برای من روزه میگیرند و من خدا. کسی که از برای من خداوند متعال عمل انجام بدهد، تحمل مشقت بکند، تحمل گرسنگی، تشنگی، بالاخص که الان ماه رمضان در نیمه شمالی این کره ارضی در تابستان واقع شده و روزها طولانی هست. در این ایام طولانی و گرم بله خب مشقت بیشتره، تحمل گرسنگی و تشنگی بیشتر هست. بله، کسی که این کار را انجام میدهد صبر میورزد و استقامت میورزد برای رضای من خود خداوند متعال پاداش او را میدهم. حدیث بعدی از حضرت امام صادق علیه السلام فرمودن فی قول الله عز وجل واستعینوا بالصبر قال الصبر الصیام. استعینوا بالصبر، خداوند متعال فرموده از صبر کمک بگیرید. صبر یعنی فرمودن که روزه، صبر روزه. حالا این صبر مصادیق زیادی شاید داشته باشد. یکی از مصادیق آن روزه گرفتن هست که آدم خداوند متعال فرموده از روزه گرفتن کمک بگیرید. شما را که شیطان میخواد بر شما غلبه پیدا بکند، شما را به گناهان بیندازد، از یاد خدا غافل بکند، شما روزه بگیرید. و روزه گرفتن سبب می شود که شهوات آدم و هوای نفس آدم بشکند. فرمودن امام صادق علیه السلام اذا نزلت بالرجل النازلة والشديدة فليصوم فإن الله عز وجل يقول واستعینوا بالصبر والصيام. وقتی که بر آدم امور شدیده و آفتها و بلاها نازل بشود، شما مثلا بلاهایی بر شما نازل شد، امور مشکلی بر شما نازل شد، آدم روزه بگیرد، چون خداوند متعال فرموده واستعینوا، کمک بگیرید از صبر. و صبر یعنی روزه. شما وقتی بلاها بر شما نازل شد روزه بگیرید، پیش خدا دعا بکنید که خداوند متعال غفار الذنوب هست. از یونس ابن ظبیان که گفت قال ابو عبدالله علیه السلام وجود نازلین قرآن ناطق امام صادق علیه السلام فرمودند من صام لله عز وجل یوما فی شدة الحر فأصابه ظمأ وكل الله به ألف ملك
یمسحون وجهه و یبشرونه حتی اذا افطر. در تابستان، در که عربستان هم که خب خیلی سرزمین گرمیه و روزه گرفتن اونجا در جایی که گرم باشد سخت داره. خب کسی که در شدت گرما روزه میگیرد، یک روزه میگیرد، حالا مستحبی یا واجبی، از برای رضای پروردگار عالم روزه میگیرد و خیلی تشنه میشود و تشنگی به او اصابت میکند، خداوند متعال بر او 1000 فرشته را موکل میگرداند. 1000 فرشته. این خود آدم نمیبیند، ما نمیبینیم، اما پروردگار عالم میبیند و حقیقت این است. و یک روزی این پرده ها کنار میرود، ما اینها را خواهیم دید ان شاء الله تبارک و تعالی. پروردگار عالم 1000 فرشته را بر او وظیفه میگمارد که بروید او را خدمت کنید. این فرشتگان میآیند، بله، یمسحون وجهه، این فرشتگان میآیند چهره او را میمالند، مسح میکنند با پرهایشان، با دستهایشان چهره اون شخص را که این تشنه شده، این بنده خدا. و یبشرونه، و به او بشارت میدهند، تسلی میدهند که شما کمی تحمل بکنید، الان افطار نزدیک هست. حتی اذا افطر، تا اینکه زمان افطار او میرسد. قال الله عز وجل له، خداوند متعال به او میگوید ما اطیب ریحک و روحک. وقتی که هنگام افطار این شیعه امیرالمؤمنین علیه السلام میرسد، خداوند متعال خطاب به او میگوید که چقدر بله این نفس تو و چقدر این بوی تو خوشبو هست. آدم که روزه میگیرد نفس آدم بدبو میشود، آدم خصوصا آدم بیحال میشود، به ظاهر بوی خوشی اینایی نیست، اما این انسانی که روزه گرفته بیحال شده، هنگام افطار او رسیده، خود خدا به او میگوید ما اطیبه بله ریحک و روحک، چقدر خوشبو هست نفس تو و این بوی بدن تو، بوی عرق تو. خب کسی که خدا به او این چیزی بگوید، او دعا کند، دعای او رد می شود. بینندگان عزیز، این است که آدم بله این ماه شریف رمضان که می آید، شهر الله می آید، شهر نزول قرآن می آید، شهر شهادت شاه مردان شیر یزدان امیرالمؤمنین علیه السلام می آید. خوشا به حال آنهایی که به عبادت خدا می پردازند، در این ماه شریف تلاوت قرآن کریم می کنند، در این ماه شریف در شبهای این ماه عبادات خدا را به جا می آورند، در این ماه شریف به فقرا می رسند، به کارهای خیر می پردازند. خداوند متعال بعد می فرماید ملائکتی اشهدوا انی قد غفرت له. خداوند متعال می فرماید که ای ملائکه من شاهد باشید که من از برای او آمرزیدم، او را بخشیدم. وجود نازنین حضرت قرآن ناطق امام صادق علیه السلام می فرمایند قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند الصائم فی عباده و ان کان فی علی فراشه ما لم یغتب مسلما. بله، روزدار در حال عبادت هست ولو در حال خواب، همین که خوابیده نفس میکشد برای او عبادت مینویسند. خوابیده، استراحت نموده، خوابیده، برای او عبادت، یعنی عبادت سجده پیش پروردگار عالم، رکوع پیش پروردگار عالم، تسبیح پروردگار عالم، عبادت. مگر این که خود این شخص اینقدر مسکین و بیچاره باشد که شروع بکنند به غیبت نمودن، بیدار میشه شروع میکنند به غیبت. و کسانی که عادت دارند غیبت بکنند، غیبت یعنی شما عیب یک مسلمان شیعه مؤمن را پشت سر او بگویید، این غیبته. بعد بگویید چرا غیبت میکنی؟ میگه راسته. خب اگر دروغ بود که تهمت بود، همین که راست هست گناه هست. غیبت نمودن، این غیبت نمودن گناه کبیره هست. و این انسانی که دیگر خودش را به گناه میاندازد، دیگر نه، او دیگر در حال عبادت نیست ولو روزدار باشد. عن ابي عبد الله عليه الصلاة والسلام من كتم صومه قال الله عز وجل لملائكته عبدي استجار من عذابي فأجيروه ووكل الله تعالى ملائكته بالدعاء للصائمين ولم يأمرهم بالدعاء لأحد إلا استجاب لهم فيه. که بله انسان اگر روزه مستحبی میگیرد، مستحبه که انسان پنهان بکند بعد مردم نه من روزه دارم این را آدم پنهان بکند.
کسی که روزه مستحبی میگیرد و پنهان میکند. بله، خداوند متعال به ملائکش میگویند این بنده من به خاطر اینکه من او را ببخشم، من او را عذاب نکنم، این روزه گرفته، این روزه اش را سبب و وسیله قرار میدهد که من دیگر او را مغفرت بکنم. بله، و خداوند متعال بله فاجیرو، به ملائکه خود میگن که زود برید او را پناه بدید، زود برید او را پناه بدید. و خداوند متعال ملائکه را موکل گردانیده که برای کسانی که روزه میگیرن استغفار بکنن، دعا بکنن. و خداوند متعال درباره هر کسی که ملائکه را امر فرموده که دعا بکنید، حتما دعای اونها را قبول میکنن. میفرماید حدیث بعدی را ببینید دوستان عزیز. امام صادق علیه السلام فرمودن نوم الصائم عباده و نفسه تسبیح. خوابیدن صائم، انسان روزدار که میخوابد، خوابش عبادت، نفس میکشه، نفسش تسبیح پروردگار عالم. او خوابیده، تفضل پروردگار عالم اینه که در همون حالت خواب از برای او ثواب عبادت در همون، بلکه او در حال عبادت هست، او همون خوابیدنش هم عبادت، نفس کشیدنش عبادت. این چقدر اجر عظیمه بینندگان عزیز. از وجود مقدس و مبارک حضرت امام صادق علیه السلام روایت است که خداوند متعال به حضرت موسی علیه السلام وحی فرستاد ما یمنعک من مناجاتی موسی علیه السلام، چرا به مناجات من نمیایی؟ چرا از مناجات من دست کشیده ای؟ فقال یا رب اجلک عن المناجات الخلوف، عن المناجات لخلوف فم الصائم. خلوف بینندگان عزیز بوی بد دهن آدم را میکنه. آدم که روزه میگیرد دهن آدم معده خالی هست و حلق خالی و اینها، دیگر دهن آدم بوی خوش ندارد، دهن آدم بوی بد میآید. حضرت موسی علیه السلام فرمودند که پروردگارا من مناسب نمیبینم که با این دهنم که مثلا خیلی بوی خوب ندارد در حال روزت با تو مناجات بکنم. اجلک، من تو را بالاتر و جلیلتر از این میدانم که با این دهن بدبو با تو مناجات کنم. پس خداوند متعال وحی فرستاد به حضرت موسی علیه السلام یا موسی لخلوف فم الصائم اطیب عندی من ریح المسک. ای موسی علیه السلام بدان که بوی دهن انسان روزدار که بوی بد دارد، بوی ناخوشگوار دارد، این نزد من خدا از ریح مسک، از بوی مشک گواراتر و محبوبتر و خوشتر است. حضرت امام کاظم علیه السلام فرمودند قیلوا فإن الله یطعم الصائم و یسقیه فی منامه. خواب قیلوله انجام بدهید، در وسط روز، در حال روزه استراحت کنید، در روزه گرفتید در وسط روز بخوابید. خداوند متعال صائم را در اون خوابش به او طعامش را میرساند و در همون خوابش به او نوشیدنی و شرابش را میرساند. حدیث بعدی از حضرت امام صادق علیه السلام للصائم فرحتان، فرحة عند افطاره و فرحة عند لقاء ربه. کسی که روزه بگیرد دو خوشی دارد، دو سرور دارد. یک سرور هنگام افطار، هنگام افطار که او بدن دیگر خیلی میل به غذا دارد، میل به نوشیدنی دارد و اون وقت بله بنده صائم شکر خدا را به جا می آورد که خدای تو به من توفیق دادی که روزه گرفتم، خدای تو قبول بفرما. بعد غذا می خورد و آدم که گرسنه باشد غذا ولو ساده باشد خیلی مزه خوب دارد و لذت دارد. و آدم اگر گرسنه نباشد و غذا ولو پلو 7 رنگ باشد او لذت زیاد ندارد. غذا در گرسنگی خوب لذت دارد. پس یک سرور و لذت انسان صائم و روزدار هنگام روزه افطار نمودن روزه است. لذت دوم او هنگام مردن، هنگام حساب و کتاب و مردن. این که آدم میمیرد بعد روز قیامت محشور می شود، حساب و کتاب را خداوند متعال به او نشان می دهد. در اونجا حساب و کتاب می بیند که روزه های او مقبول، اجر بی پایان. خدا به او عنایت فرموده با وسیله این که او در دنیا روزه می گرفته. این خوشی دوم انسان روزدار. انسان روزدار پس هم در دنیا خوشی دارد هم در آخرت.
خب این بقیه روایش خواندم. فضل شهر رمضان، باب فضیلت ماه مبارک رمضان. حضرت امام صادق علیه السلام فرمودند ان عدت الشهور عند الله 12 شهرا في کتاب الله یوم خلق السماوات والارض فغرة الشهور شهر الله عز ذکره وهو شهر رمضان. امام صادق علیه السلام فرمودند که غرة الشهور، افضل شهرها، بهترین شهرها ماه رمضان هست و این ماه رمضان ماه خداوند متعال هست. بله، شهر الله عز ذکره. رمضان هم در روایت داریم که رمضان یکی از اسماء پروردگار عالمه، از اسامی خداوند متعال. شهر رمضان، ماه رمضان یعنی ماه خدا. این ماه خداوند متعال است. بله، همانطوری که مثلا کعبه بیت الله هست. کعبه بیت الله هست. کعبه چطور بیت الله هست؟ چون این هم یکی از امکنه هست، یکی از مکانها هست در این عالم، اما چون خیلی مقدسه، خیلی مبارکه. مسلمین همگیشان باید رو به قبله نماز بخوانند. هنگام دفن باید رو به قبله آدم دفن بشود. و بله، جانب کعبه خیلی شریف هست و اگر آدم رو به قبله نماز نخواند خدا نماز آدم را قبول نمی کند. همچنین ماه مبارک رمضان چون خیلی مقدسه و در این ماه اعمال انسان خیلی نزد پروردگار عالم اجر دارد و در این ماه خداوند متعال ابواب رحمت و ابواب مغفرتش را برای بندگان گنهکارش باز نموده. این ماه خداوند متعال هست و هو شهر رمضان. بهترین ماه رمضان هست و قلب شهر رمضان لیلة القدر و اون بهترین ساعات. بله، قلب ماه رمضان لیلة القدر، شب قدر است. و نزل القرآن فی اول لیلة من شهر رمضان. قرآن کریم نازل شده در شب اول ماه رمضان. فاستقبل الشهر بالقرآن الکریم. خداوند متعال اصلا این ماه را آغاز نموده، استقبال نموده با نزول قرآن کریم. بله، عن اسحاق بن عمار عن المسمعي انه سمع ابا عبد الله عليه الصلاة والسلام يوصي ولده اذا دخل شهر رمضان. مسمعی میگوید که من شنیدم که امام صادق علیه السلام در هنگام این که ماه رمضان میرسید به فرزندانشان این چنین وصیت فرمودند، به پسرانشان، به فرزندانشان این چنین نصیحت فرمودند: فاجهدوا انفسکم فان فیه تقسیم الارزاق. در این فاجهدوا انفسکم، در این ماه رمضان نفسهایتان را به مشقت بیندازید، خودتان را به زحمت بیندازید. ماه رمضان یعنی نهایت سعی و تلاش را در عبادت خدا بنمایید. روزها روزه بگیرید، شبها یک کمی کمتر بخوابید، عبادت پروردگار عالم به جا بیاورید، قرائت قرآن کریم به جا بیاورید، اذکار شریفه، دعاهای مبارکه و مقدسه که از اهل بیت علیهم السلام وارد شده اینها را تلاوت بکنید، نماز شب به جا بیاورید، نمازهای مستحبی به جا بیاورید، توسل به ائمه اطهار علیهم السلام، زیارات شریفه، دعا برای فرج حضرت امام عصر علیه السلام بخوانید. بله، فاجهدوا انفسکم، در ماه مبارک رمضان زحمت بکشید، خودتان تلاش بکنید. فان فیه تقسم الارزاق و تکتب الاجال. در این ماه رمضان هست که بله رزق آدم نوشته می شود. آدم از عبادت خدا بکند و اسباب وسعت رزق را از خدا طلب بکند. در این ماه رمضان است که رزق آدم بله تقسیم می شود. در این ماه مبارک رزق آدم تقسیم می شود و کسی که مورد رضای خدا بود در این ماه مبارک انشاءالله تا سال آینده وسعت رزق خواهد داشت. و تکتب الاجال، اجل آدم در این ماه نوشته می شود، اجل محتوم و غیر محتوم. اجل محتوم که قابل تغییر نیست، اما اجل غیر محتوم قابل تغییر هست. بله، آدم در این ماه مبارک اگر عبادت به جا بیاورد و طلب مغفرت خداوند متعال بکند، عمر آدم طولانی می شود. و فیه یکتب وفد الله الذین یفیدون الیه. بله، و فیه یکتب وفد الله الذین یفیدون الیه. و در این ماه
اونهایی که مورد رضایت پروردگار عالم قرار میگیرند و خداوند متعال گناهان اونها را میبخشد و از اونها بر خداوند متعال وارد میشوند، یعنی اجل اونها میرسد، در این ماه اونها مشخص میشوند. و فیه لیلة العمل فیها خیر من العمل فی 1000 شهر. در این ماه یک شبی هست که در اون شب بله عبادت خدا را به جا آوردن در اون شب، یعنی شب قدر، از 1000 سال عبادت بهتر هست. بله این علامه مجلسی اینو اینچنین معرفی ترجمه کرده: یکتبو وفد الله الذین یفیدون الیه. و در این ماه مبارک رمضان هست که کسانی که خداوند متعال به اونها توفیق زیارت بیت الله الحرام میدهد در این ماه مشخص می شود که چه کسانی حج می روند. خب بقیه امور هم در این ماه دیگر اونا بله اعمال خیر که آدم توفیق پیدا می کند در طول سال، در اینجا خداوند متعال توفیقش را عنایت می فرماید. فرمودند حضرت امام صادق علیه السلام: من لم یغفر له فی شهر رمضان لم یغفر له الی قابل الا ان یشهد عرفه. کسی که در ماه رمضان از خداوند متعال طلب توبه نکند و او مغفرت نشود، دیگر تا سال آینده او مغفرت نمی شود، مگر اینکه در روز عرفه اونجا طلب توبه بکند و طلب مغفرت بکند و خدا او را ببخشد. حدیث بعدی از حضرت امام باقر علیه السلام که فرمودند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در جمعه آخر ماه شعبان خطبه ایراد کردند، پس حمد خدا گفتند و ثنای پروردگار عالم به جا آوردند. بله بعد فرمودند: ایها الناس انه قد اضلکم شهر فیه لیلة خیر من 1000 شهر و هو شهر رمضان. ای مردم به سوی شما رو آورده و شما به نزدیکی یک ماهی هستید که در آن ماه یک شبی هست که اون شب از 1000 سال بهتره، از 1000 سال عفوا از 1000 ماه بهتره. 1000 ماه تقریبا 70 سال. در اون یک شب عبادت بکنید مثل اینه که 70 سال عبادت کردید، یک عمر عبادت کردید. و آن ماه رمضان هست. بله فرض الله صیامه، خداوند متعال روزه ماه رمضان را واجب گردانیده. و جعل قیام لیلة فیه بتطوع صلاة کتطوع صلاة 70 لیله فیما سواه من الشهور. و خداوند متعال اگر آدم یک شب ماه رمضان بلند بشود و نماز مستحبی بخواند، مانند 70 شب هست در بقیه سال، مانند 70 شب هست. یک شب بلند بشید 2 رکعت نماز بخوانید، در بقیه سال 70 شب بلند بشوید 2 رکعت نماز بخوانید، ماه رمضان ثواب نمازهایش اینچنین بیشتر هست. و جعل لمن تطوع فيه بخصلة من خصال الخير والبر كأجر من أدى فريضة من فرائض الله عز وجل. و هر کسی در ماه مبارک رمضان یک عمل مستحبی انجام بدهد، مانند این است که یک عمل واجب انجام داده. شما چون ثواب عمل واجب بیشتر است از ثواب عمل مستحبی، شما اگر عمل مستحبی عمل خیر انجام میدهید، مانند این است که یک عمل واجب انجام دادید در ماه رمضان. و من ادى فيه فریضة من فرائض الله كان كمن ادى 70 فریضة من فرائض الله من سواه فيما سواه من الشهور. و هر کسی که در ماه رمضان عمل واجب انجام میدهد، نماز ظهرش را میخواند، نماز عصرش را میخواند، این مانند 70 عمل خیر هست در بقیه ماه ها، مانند 70 عمل خیر هست در بقیه ماه ها. بله و هو شهر الصبر، ماه رمضان شهر صبر، ماه صبر هست. و ان الصبر ثوابه الجنه، و صبر نمودن، بله همونطوری که در حدیث دیگر واستعینوا بالصبر که براتون خواندم، فرمودن ثواب صبر استقامت نمودن. آدم گرسنه می شود، تشنه می شود، روزها طولانی، بدن ضعیف می شود. صبر نمودن، استقامت نمودن و تحمل گرسنگی و تشنگی نمودن، ثواب این برای ابد الآباد جنات النعیم، جنات النعیم. و شهر المواساه، ماه رمضان شهر ایثار نمودن، ماه ایثار نمودن هست که شما
بله ثواب عظیم دارد که آدم چیکار بکند؟ آدم در ماه رمضان ایثار بنماید از غذایی که میخورد و برادران دینیش و خواهران دینیش هدیه بدهد که به اونها اطعام طعام بکند و به اونها افطار تقدیم بکند و به اونها نوشیدنی خوردنی تقدیم بکند که ثواب عظیم دارد. الان ثوابش میاد در همین کتاب شریف. و هو شهر یزید الله فیه فی رزق المؤمن فیه، در این ماه مبارک خداوند متعال رزق انسان مؤمن را بیشتر میگرداند، انسان مؤمن رزقش بیشتر. و من فطر فیه مؤمنا صائما کان له بذلك عند الله عتق رقبه، و هر کسی که در این ماه مبارک رمضان یک انسان روزدار را افطاری بدهد، این مانند اینه که یک بنده ای را در راه خدا آزاد کرده. یک بنده ای را شما، یک بنده انسان مؤمن را از اذیت و رنج غلامی و نوکری که باید تا آخر مرگش، تا آخر زندگی و مرگش نوکر یک کسی باشد، او را بگیرید آزاد کنید، یعنی او را برای بقیه عمرش راحت بسازید، چقدر ثواب داره. شما یک انسان مؤمن را افطار بدهید، این قدر ثواب دارد. بله کان له بذلك عند الله رقبه و مغفرة لذنوبه فيما مضى، و این افطار نمودن، افطاری دادن برای یک انسان مؤمن سبب می شود که تمام گناهان گذشته شما را خداوند متعال مغفرت بفرماید. چقدر ثواب عظیمه، این چه ماه عظیمیه بینندگان عزیز. قیل یا رسول الله صلی الله علیه و آله لیس كلنا يقدر على ان يفطر صائما، عرض کردن یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همگی ما این قدرت مالی را نداریم، بله اینجا مثلا انسان‌های فقیر ما به سختی افطاری خود را، خانواده خود را تهیه بکنیم، حالا یک مهمانی مفصل ترتیب بدیم که یک کسی را ما افطاری تقدیم بکنیم. ما قدرت مالی را همگی ندارد که یک کسی را افطاری بدهیم. فقال ان الله کریم یعطی هذا الثواب لمن لم يقدر الا على مدقه من لبن يفطر بها صائما. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند متعال صاحب کرم هست، همین ثواب را که ثواب چی بود؟ غفران تمام ذنوب و آزاد نمودن یک غلام، یک بنده، یک کنیز، میدهد به اون کسی که بله دیگر قدرت مالی ندارد، فقط یک مقدار، یک کمی شیر دارد، یک کمی مدقه من لبن، یک نوشیدنی، یک کمی نوشیدنی، یک ظرفک کوچکی از شیر دارد، این را به یک صائم میدهد که شما بفرمایید هنگام افطار یک کمی شیر بخورید. او شربت من ماء عذب، یا مثلا دیگر اصلا شیر هم ندارد، یک کمی آب آورده، شما یک آبی به یک صائمی دادی، شما دیگر قدرتش را نداری. اگر قدرتش را داری باید انجام بدهی. حالا اگر قدرتش را داری شما بگو افطاری ما نمیدیم، فقط آب میدیم، که ثواب این ثواب برای فقرا هست. کسی که قدرتش را دارد که غذای خوبتر تهیه بکند باید غذای خوبتر تهیه بکند. اون کسی که قدرتش را ندارد، دیگر مالی ندارد، آب برده آب میرساند که مؤمنین آب بخورند وقت افطارشان. خب این همون ثواب افطاری دادن را خدا به او میده. او تمرات، یا چند تا مثلا خرما را تقدیم میکند، لا یقدر علی اکثر من ذلك، بله کسی که بیشتر نداره یک چند تا خرما تقدیم بکند. و من خفف فیه عن مملوکه خفف الله عنه حسابه، و کسی که در این ماه رمضان بر غلام خود، برده خود، بر زیر دستان خود سبک بگیرد، بر اونها سختی نکند، خداوند متعال روز قیامت حسابش را آسان میگیرد. و هو شهر اوله رحمه و اوسطه مغفرت، این ماهی است که اول آن رحمت خدا و وسط آن مغفرت پروردگار عالم، و آخره الاجابه والعتق من النار، و آخر آن اجابت تمام دعاها و آزادی، بله و آزادی از آتش جهنم، که خدا دیگر آدم ماه رمضان روزه بگیرد، خداوند متعال دیگر آدم را جهنم نمیبرد مگر اینکه او عمری باشد، روزش فایده نداره براش. ولا غنا بكم عن 4 خصال، بله بله شما چاره ای ندارید مگر اینکه 4 خصلت را پیدا به دست بیاورید. خصلتین ترضون الله بهما،
دو خصلت اینه که با اون دو خصلت شما خدا را از خود راضی بسازید. و خصلتین لا غنی بکم عنهما، و دو خصلت دیگر که به آن هم احتیاج دارید. فاما اللتان ترضون الله عز وجل بهما فشهادة ان لا اله الا الله وان محمدا صلی الله علیه و آله و سلم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. اما اون خصلتانی که از اون هیچ چاره ای ندارید که باید داشته باشید، شهادت به وحدانیت خدا و شهادت به رسالت حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم و شهادت به هر آن چیزی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم آورده از ولایت اهل بیت علیهم الصلاة والسلام. و اما اللتان لا غنا بكم عنهما فتسألون الله فيه حوائجكم والجنة وتسألون العافية وتعوذون به من النار. دو خصلتی که به اون احتیاج دارید باید انجام بدهید در ماه رمضان این است که در ماه رمضان از خداوند متعال حاجت هایتان را بخواهید و در ماه رمضان از خداوند متعال بهشت را بخواهید، جنت را بخواهید که پروردگارا ما را با اهل بیت اطهار علیهم السلام در زمره شیعیانشان محشور بفرما و ما را اهل بهشت بگردان و از خداوند متعال عافیت بخواهید و از خداوند متعال پناه ببرید و آتش جهنم. خب، باب من فطر صائما، باب این که آدم صائمی را افطاری بدهد این چقدر عظیم ثواب دارد. بله، حدیث اول از حضرت امام صادق علیه السلام، من فطر صائما فله اجر مثل اجره. امام صادق علیه السلام فرمودند که هر کسی که یک صائمی را، یک انسان روزداری را افطاری تقدیم بکند، بله مانند همون اجری را که خدا به او داده، خدا به این انسان که افطاری تقدیم میکند به او هم میدهد. همون ثواب روزدار را بدونی که ثواب روزدار کم بشود به این هم میدهد، به این هم میدهد. حالا این مخصوص ماه رمضان نیست، ماه شعبان هم این چنینه، ماه رجب هم این چنینه، بقیه سال هم این چنینه. کسی که روزه گرفت آدم برایش افطاری تهیه بکنه. عن ابی الحسن موسی علیه السلام، حضرت باب الحوائج امام کاظم علیه السلام میفرمایند فطرک اخاک الصائم افضل من صیامک. میفرمایند که شما این که بروید برای برادر مؤمنتان افطاری تهیه کنید و افطاری تقدیم بکنید کو افطار بنماید، این از روزه گرفتن ثوابش بیشتره. این از روزه گرفتن ثوابش بیشتره. شما هم روزه دارید، او هم روزه داره. شما یک مقدار ثواب داری، او هم یک مقدار ثواب داره. شما وقتی که افطاری تهیه میکنید او غذا میخورد، بله این روزه، شما که روزه گرفتی ثواب به دست آوردی، ثواب اون افطاری تقدیم نمودن شما از ثواب روزه گرفتن شما بیشتر هست. از امام صادق علیه السلام روایت است که حضرت امام زین العابدین سید الساجدین سلام الله علیه و روح له الفداء اذا كان اليوم الذي يصوم فيه امر بشاة فتذبح وتقطع اعضاؤه وتطبخ فاذا كان عند المساء اكب على القدور حتى يجد ريح المرق وهو صائم ثم يقول. حضرت امام زین العابدین علیه السلام هر روزی که روزه میگرفتن امر میکردن یک گوسفندی را ذبح میکردن برایشون، بعد اون را قطعه میکردن، بعد اون را میگفتن بپزید. وقتی که این غذاها پخته میشد، بله انگام مغرب ایشان میآمدن نگاه میکردن بر اون دیگ ها، سرشان را، سر مبارک را سلام الله علیه خم میکردن بر اون دیگ ها. وقتی که اون بوی مثلا خورش و بوی آبگوشت و اینها را ایشان به مشامشان میرسید و روزدار بودن، میگفتن بیارید ظرفها را بیارید. ظرفها را می آوردن، میگفتن اغرفوا لآل فلان و اغرفوا لآل فلان ثم یؤتی بخبز و تمر فیکون ذلك عشاءه صلی الله علیه و آله. اون غذاها را میگفتن در این دیگ در اون ظرف بذارید، ببرید این را منزل فلانی، ببرید این را منزل فلانی، این را ببرید منزل فلانی هنگام مغرب. چقدر خوب، خوشا به حال اونها که هنگام افطارشان غذا از جانب امام زین العابدین علیه السلام به اونها میرسه. اون غذا را همیشه تقسیم میکردن، میفرستادن به بله اون کسانی که ایشان میخواستن به اونها نیکی بکنن و به اونها غذا برسانن، به شیعیانشان، به همسایگانشان سلام الله علیه. بعد برای خود ایشان یک مقدار نان می آوردن،
نان و خرما. غذای خودشان همون نان و خرما بود. اون گوشت‌ها را همه ایشا به مردم میدادند، غذاها را به مردم میدادند. بله. صلی الله علیه و آله و علی آبائه. از وجود نازنین حضرت امام صادق علیه السلام روایت است: دخل صدیر علی ابی علیه السلام فی شهر رمضان. امام صادق علیه السلام فرمودند که صدیر سیرفی بر پدر من حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام در ماه رمضان وارد شد. فقال یا صدیر هل تدری ای اللیالی هذه؟ فرمودند که ای صدیر میدانی این چه شبهایی است؟ قال نعم فداک ابی هذه لیالی شهر رمضان فما ذاک؟ عرض کرد که بله جانم به فدای شما میدانم این شبهای ماه رمضان است. چه شده در این شبها؟ فقال له اتقدر على ان تعتق في كل ليلة من هذه الليالي ان تعتق في كل ليلة من هذه الليالي 10 رقبات من ولد اسماعیل. امام باقر علیه السلام به صدیر فرمودند که ای صدیر آیا میتوانی در هر شب از این ماههای شب ماه رمضان 10 نفر از غلاما 10 نفر از فرزندان حضرت اسماعیل علیه السلام که غلام و برده باشد اونها را بخری در راه خدا آزاد کنی؟ عرض کرد به ابی انت و امی لا یبلغ مالی ذاک. عرض کرد که پدر و مادرم به فدای شما من اینقدر مال ندارم. فما زال ينقص حتى بلغ به رقبة واحدة في كل ذلك يقول لا اقدر عليه. امام باقر علیه السلام فرمودند صدیر قدرت داری 9 غلام در این ماه رمضان هر شب آزاد کنی که اون 9 غلام از فرزندان اسماعیل علیه السلام باشه، نبی زاده باشه، پیغمبر زاده باشه. عرض کرد که نه اینقدر مال ندارم. یکی کمتر کرد 8 7 6 تا رسید به یکی و هر مرتبه صدیر میگفت نه اونقدر قدرت ندارم. فقال له فما تقدر ان تفطر في كل ليلة رجلا مسلما؟ فقال له بلا و 10. امام باقر علیه السلام فرمودند صدیر آیا میتوانی در این ماه رمضان هر شب 1 نفر مسلمان را افطاری بدهی؟ صدیر گفت چرا میتوانم، بلکه 10 نفر را من میتوانم هر شب افطاری بدهم، هر شب 10 نفر را افطاری بدهم. فقال ابی علیه السلام فذاک الذی اردت یا صدیر ان افطارك اخاك المسلم يعدل رقبة من ولد اسماعیل علیه السلام. امام باقر علیه السلام فرمودند منظور من همین بود که آیا میتوانی 10 نفر از فرزندان اسماعیل علیه السلام که غلام و برده باشن آزاد کنی؟ بله منظورم همین بود که آیا میتوانی 1 نفر از شیعیان را 1 نفر از مؤمنین را از مسلمین را افطاری بدهی. منظور من همین بود. پس این هست ثواب عظیم افطاری دادن در ماه رمضان. آداب صائم در کتاب فروع کافی صفحه 87 باب ادب الصائم. آداب روزه گرفتن، عدد روزه گرفتن. آدم که روزه گرفت چگونه باید باشه؟ بله وجود نازنین و مبارک حضرت امام صادق علیه السلام فرمودند اذا صمت فلیصم سمعك و بصرك و شعرك و جلدك و عدد اشیاء غیر هذا و قال لا يكون یوم صومک که یوم فطرک. حضرت امام صادق علیه السلام فرمودند هنگامی که روزه گرفتی فلیصم پس باید روزه بگیرد. تو که روزه گرفتی پس باید روزه بگیرد. سمعک گوشت و بصرک و چشمت و شعرک و مویت و جلدک و پوستت. و امام علیه السلام بعد غیر از این دیگر امور دیگری را هم ذکر کردن، غیر از گوش و چشم و پوست و مو امور دیگر را هم ذکر کردن و فرمودن که نباید روز روزه‌ات مانند روز افطاریت باشد. روزه‌ات مانند روز افطاری یعنی روزی که روزه نمیگیری. روزه که میگیری مانند روزه غیر روزه یکسان نباید باشد. خب این که باید چشم تو روزه بگیرد، گوش تو روزه بگیرد، زبان مثلا روزه بگیرد. این معنایش چیست؟ یعنی که در روزی که روزه گرفتی باید دیگر از
این چشم هم از امور حرام باید و حتی از اموری که مباح است، فایده ای ندارد، عبث هست، از اونها باید که چی کند؟ صرف نظر بکند، از اونها باید که اجتناب بکند. همچنین گوش آدم که روزه گرفت بعد غیبت گوش نکند، موسیقی گوش نکند، امور بیفایده گوش نکند. و بله همچنین دست آدم به کارهایی که حرام هست دست آدم دراز نشود، به کار در امور مکروه دست آدم دراز نشود، حتی به کارهایی که عبث و بیفایده هست ولو از مباحات باشد. بله این ادب روزه گرفتنه. از امام باقر علیه السلام قال قال رسول الله صلی الله علیه و آله لجابر بن عبدالله. حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام فرمودند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به جابر بن عبدالله انصاری این چنین فرمودند: یا جابر هذا شهر رمضان، ای جابر این ماه مبارک رمضان هست. من صام نهاره و قام وردا من لیله و عف بطنه و فرجه و کف لسانه خرج من ذنوبه كخروجه من الشهر. جابر این ماه رمضان هست. هر کسی که روزه بگیرد و قام وردا من لیله و شب که رسید بله یک عمل عبادت انجام بدهد، بلند بشود یا قرائت قرآن کریم یا نمازهای مستحبی یا دعای ابو حمزه احتمالی یا دعاهای مختصرتر انجام بدهد و عف بطنه و شکمش را از حرام پاک نگه بدارد، مال هم طعام حرام در ماه رمضان نخورد، شکمش عفیف باشد و فرج خود را هم بله از حرام بله حفظ بکند، به امور شهوانی حرام نپردازد و کف لسانه و زبان خود را از گناه، از غیبت، از تهمت، از کلام دروغ و باطل نگه بدارد، از زبان او کلام باطل در ماه مبارک رمضان صادر نشود. خب وقتی که این کار را بکند خرج من ذنوبه که خروجه من الشهر، همانطوری که آخر ماه خود به خود اتوماتیک ماه خلاص می شود، آدم از ماه رمضان وارد می شود به ماه شوال، درسته؟ همچنین اتوماتیک از تمام گناهان خود بیرون می آید، تمام گناهان او بخشوده، پاک از گناهان از او دور می شود، گناهانش مغفرت می شود، بخشیده می شود. فقال جابر یا رسول الله صلی الله علیه و آله ما احسن هذا الحديث. جابر عرض کرد یا رسول الله صلی الله علیه و آله این کلام شما چقدر زیباست، چقدر دلنشینه، چقدر قشنگه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن یا جابر و ما اشد هذه الشروط. جابر و این شرط ها چقدر سخته، این شرط هایی که من گفتم خیلی آسان و ساده نیست. پس اون شرط ها چی بود؟ یا جابر ای جابر هذا شهر رمضان، این ماه رمضان هست. من صام نهاره، هر کس که ماهای رمضان را روزه بگیرد، روزهای ماه رمضان را چیکار کند؟ روزه بگیرد. مرجع تقلیدش اگر گفته که شما با وقت کربلا افطار کنید، خب خاک بر سر اون مرجع، روزه مردم بیا خراب بکن که شما برید به وقت کربلا. ماه رمضان روزش را اونطوری که خدا گفته، پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و اهل بیت اطهار علیهم السلام گفتند روز ولو طولانی باشد شما روزه بگیرید، ولو آدم هرچی اذیت شد در ماه رمضان بله به همون اندازه ثوابش عظیم‌تره. و قام وردا من لیله، و یک مقدار از شب را به عبادت خدا بپردازد. بله حالا در اون شب نماز میخواند، قرآن میخواند، دعا میکند، استغفار میکند، بله شب اون را انجام بدهد. و عف بطنه، و شکم را از مال حرام پاک نگه بدارد. و فرجه، و فرجش را هم در عفت کامل نگه بدارد، نزدیک حرام نشود. و کف لسانه، و زبان خود را هم از گناه حفظ بفرماید. بله
کلام باطل نگوید، اگر روحانی هست از مراجع فاسق در روی منبر نیاد تعریف بکند، به مردم دروغ بگوید که بله ولایت فلانی عین ولایت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، مراجع نایبین امام زمان علیه السلام. خلاصه زبان خود را چه مثلا آدم تهمت به پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم بزند، به امام زمان علیه السلام بزند، از اون هم حفظ بکند. چه تهمت زدن به مردم دیگران باشد، این کارا را انجام ندهد. اینها شروط بود که اگر اینا را انجام بدهد آخر ماه رمضان خداوند تمام گناهان او را میبخشد. جابر گفت که یا رسول الله صلی الله علیه و آله ما احسن هذا الحدیث، این کلام شما چقدر دلنشین چقدر زیبا هست. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن یا جابر و ما اشد هذه الشروط، فرمودن که جابر و چقدر این شرط ها، چقدر شرط های سختی من بیان کردم که باید این شرط ها را اگر کسی به جا بیاورد دیگر تمام گناهان او بخشیده می شود. از امام صادق علیه السلام اذا صام احدكم الثلاثه ایام من الشهر فلا يجادلن احدا ولا يجهل ولا يسرع الى الحلف والایمان بالله فان جهل عليه احد فليتحمل. 3 روز که در ماه مستحب است که آدم روزه بگیرد، اگر اون 3 روز را به غیر از ماه رمضان اون روزهای مستحبی را شما گرفتید، بله اونها را اگر گرفتید پس ادبش اینه. امام صادق علیه السلام فرمودن که بله ادبش چیست؟ که با کسی مجادله نکنید، بله، و با امور جهلا مداخله نکنید، بله. لا یجادلن احد ولا یجهل ولا یسرع الى الحلف والایمان بالله، و زود قسم نخورید روزه گرفتید، با کس مجادله نکنید، با کس بله در با جهال خودتان نیندازید و زود قسم نخورید به الله بالله تعالی و قرآن، این چنین زود قسم نخورید، بله. فإن جهل عليه احد فليتحمل، و اگر کسی از جهال سر و کارش افتاد، بله، و یک جاهلی مبتلا شد، دیگر تحمل بکند، زیاد با او مجادله نکند، قسم نخورد، بلش کند. حدیث بعدی را ملاحظه بفرمایید. از رسول الله صلی الله علیه و آله ما من عبد صالح یشتم فیقول انی صائم سلام علیک لا اشتمک کما شتمتنی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودن اگر یک انسان خوبی، یک انسان نیکوکاری در ماه رمضان کسی به او فحش بدهد، به او بگوید که لعنت بر تو فلانی، به او بگوید ای بله تو مثلا آدم بدی هستی، تو آدم مثلا احمقی هستی، خلاصه فحش زیاده. یک کسی به شما فحش داد، در شما روزه داری، شما فحش داد، شما در جواب که این چنین میگویید انی صائم سلام علیک لا اشتمک کما شتمتنی، من روزه دارم، سلام بر شما، سلام علیکم، من روزه دارم، من فحش نمیدم، جواب شما فحش شما را فحش نمیدم، بله. اونطوری که شما به من فحش دادی من به شما فحش نمیدم. اگر این کار را آدم بکند، خداوند متعال قال الرب تبارک و تعالی استجار عبدی بالصوم من شر عبدی فقد اجرته من النار. این بنده روزدار من یک بنده گناهکار من به او فحش داد، به او زشت گفت، کلام زشت گفت، ناسزا گفت، اما او پناه به روزه برد و گفت که من روزدار هستم، من جواب فحش شما را به فحش نمیدم، من به شما میگم سلام علیکم، بله. بله این بنده من چقدر انسان خوبیه، چقدر بنده صالحیه، من او را از آتش جهنم پناه دادم.
از آداب روزه گرفتن اینه که انسان نباید در ماه رمضان شعر بگوید. بله. از حضرت امام صادق علیه السلام لا ینشد الشعر بلیل ولا ینشد فی شهر رمضان بلیل ولا نهار. شعر گفتن در هنگام شبانه شعر گفتن مکروه، کراهت دارد. و در ماه رمضان چه شب باشد چه روز باشد شعر گفتن مکروه. فقال له اسماعیل یا ابتاه فانه فینا قال و ان کان فینا. خب بینندگان محترم، در امور واجب و مستحب اگر کراهت وارد بشود بنام او تعویلش قلت ثوابه. مثلا نماز خواندن مستحبه، نماز شما بخوانید مستحبه، اما نماز خواندن بعد از نماز صبح تا طلوع آفتاب مکروهه. این چه یعنی خدا خوشش نمیآید؟ مکروه یعنی چیزی که خدا خوشش نمیآید. مکروه نه، مکروه در نماز، مکروه در اموری که ذاتاً مستحب هستند، ذاتاً خوب هستند. کراهت در اینها یعنی قلت ثواب، ثوابش کمتره. شما اگر بعد از نماز صبح نماز بخوانید این ثوابش کمتره. کراهت به این معنا ثوابش کمتره، نه این که اصلا خدا و نماز شما رو دوست ندارد، به معنای قلت ثواب. شعر اگر آدم در امام علیه السلام فرمود، اسماعیل فرزند امام صادق علیه السلام فرمودن، عرض کردن که اگر کسی درباره ما شعر بگوید، فرمودن و این کان فینا. امام صادق علیه السلام فرمودن ولو شعر درباره ما باشد. شعر گفتن درباره ائمه اطهار علیهم السلام و مدح و ثنای اونها را بیان کردن عبادته. اما در ماه رمضان، در شب و روز رمضان مثلا این حدیث دلالت میکند که ثوابش کمتره. یا معنایش این باشد که مثلا اون کسی که شعر میگفته در مدح اسماعیل و این امامزادگان و اینا بوده، نه در مدح خود 12 امام علیهم السلام، در مدح بنی هاشم بوده. خب اون دیگر در شاید مثلا اون جهتش بوده، از اون اشعار بوده. و الا شعر در مدح امیرالمؤمنین علیه السلام گفتن، در مدح رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفتن، در نوحه امیرالمؤمنین علیه السلام در ماه رمضان گفتن. این شاید اونها را، این حدیث اونها را شامل نمی شود. شاید حالا ظاهرش این، الله اعلم. عن ابي عبد الله عليه السلام قال قال امير المؤمنين صلوات الله عليه عليكم في شهر رمضان بكثرة الاستغفار والدعاء. حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام این چنین فرمودن، راوی حضرت امام صادق علیه السلام، علیکم بر شما لازم هست، بر شما ضروری هست که حتما این کار را انجام بدهید در ماه رمضان، بکثرت الاستغفار و الدعا، زیاد استغفار کنید، زیاد از خدا طلب توبه بکنید، زیاد از خدا طلب آمرزش بکنید که خدای ما را بیامرز، خدای توبه ما را قبول کن، خدای ما گناهکاریم، خدای تو ما را ببخش. زیاد آدم صبح شب هر لحظه زیاد کثرت الاستغفار بر شما لازم و واجب هست در ماه رمضان که زیاد چیکار کنید؟ استغفار کنید، طلب مغفرت، طلب آمرزش و دعا، و زیاد از پیش خدا دعا کنید در ماه رمضان، در ماه رمضان. فاما الدعاء فیدفع به عنکم البلاء. اما دعا، وقتی که دعا میکنید خداوند متعال را میخوانید، دعای ابو حمزه ثمالی مثلا، دعای جوشن کبیر، دعاهای دیگر بله که مخصوص ماه رمضان هست، دعاهایی که مخصوص ماه رمضان نیست مطلق هست، این سبب می شود که بلا از شما دور بشود، بلاها را خدا از شما دور بگرداند. و اما الاستغفار فیمحی ذنوبکم، و اما استغفار گناهان شما را محو می کند. استغفار سبب می شود که گناهان همگیش پاک. چقدر سعادت. و بهذا الاسناد قال، حضرت امام صادق علیه السلام فرمودن، كان علي بن الحسين عليه السلام إذا كان شهر رمضان لم يتكلم إلا بالدعاء والتصبيح والاستغفار والتكبير، فإذا أفطر قال اللهم إن شئت أن تفعل فعلت. بله. حضرت امام زین العابدین سید الساجدین علیه السلام هنگامی که ماه رمضان می رسید دیگر کار ایشان عبادت خدا بود و کلام ایشان
چی بود؟ دعا بود و تسبیح بود و استغفار بود و تکبیر بود. دعا، تسبیح، استغفار و تکبیر. و ما با ائمه ما علیهم السلام چقدر فرق داریم. و هنگام افطار این چنین میگفت: اللهم ان شئت ان تفعل فعلت. خدایا هر کاری که تو اراده بکنی انجام بدهی انجام میدهی. منظور از این جمله چیه؟ ببینم علامه مجلسی چی گفته. بله، علامه مجلسی گفته اللهم ان شئت ان تفعل فعلت، یعنی پروردگار اگر تو اراده کنی که گناهان مرا ببخشی، دعاهای مرا قبول بکنی، بله اگر اراده بکنی این کار را انجام بدهی انجام میدهی. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ابی بصیر روایت میکند از حضرت امام صادق علیه السلام که چنین میفرمودند: ان الصیام لیس من الطعام والشراب وحده. ان الصیام، روزه گرفتن، فقط از غذا و نوشیدنی تنها نیست. ان مریم علیه السلام قالت انی نذرت للرحمن صوما ای صمتا. حضرت مریم علیه السلام در قرآن کریم این چنین فرموده که من نذر کردم که از برای خدا زبانم را از کلام با نامحرم ها حفظ بکنم، با نامحرم ها صحبت نکنم. فاحفظوا السنتکم و غضوا ابصارکم. پس در حال روزه گرفتن زبانهایتان را از کلام بیهوده، از کلامی که گناه باشد بالخصوص، حفظ بکنید. و غضوا ابصارکم، و چشمهایتان را پایین بیندازید. ولا تحاسدوا، و با همدیگر حسد نورزید. ولا تنازعوا، با همدیگر جدال نکنید. بله، فإن الحسد یأکل الایمان کما تأکل النار الحطب. حسد ایمان آدم را میخورد همونطوری که آتش جهنم، بله آتش جهنم، همونطوری که آتش هیزم را میخورد. سمعت ابا عبدالله علیه السلام یقول: الكذبة تنقض الوضوء و تفطر الصائم. آدم که دروغ بگوید، امام صادق علیه السلام فرمودند وضوء آدم از بین می رود، وضوء باطل می شود و بله روزه هم باطل می شود، روزه هم باطل می شود. قلت هلکنا، راوی گفت که ما که این که آدم دروغ بگوید وضوء باطل بشود که ما این همه مدت نماز خواندیم، ما نمیفهمیدیم. یا روزه یا آدم با یک دروغ باطل بشود. فرمودند نه، لیس حیث تذهب، انما ذلك الكذب على الله عز وجل وعلى رسوله وعلى الائمه علیهم السلام. فرمودند نه، این کذبی هست که آدم بر خدا دروغ ببندد جلت عظمته، بر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دروغ ببندد، بر ائمه اطهار علیهم السلام دروغ ببندد. بگوید مثلا که امام صادق علیه السلام فرموده که فلان کار بکنید و امام صادق علیه السلام نفرموده. یا مثلا دروغ بستن دیگر بر ائمه علیهم السلام انواع زیادی دارد. شما مثلا بگو فلانی نایب امام زمان علیه السلام در حالی که اون نایب نیست. اینم یک نحو دروغ بستنه. اشاعه بدعتها بر ائمه اطهار علیهم در بین شیعیان، اینها افتراء بر خداوند متعال و اهل بیت علیهم السلام. خب دوستان عزیز بیننده، در این مقدار کفایت میکنیم. انشاءالله پروردگار عالم این ماه رمضان را ماه مغفرت گناهان ما قرار بدهد و ما توفیق عمل صالح در این ماه عنایت بفرماید. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف.